بهترین صدای زندگی تپش قلب تو است. ای آفتاب نازنین زندگی، همیشه درخشان بمان. مبارک زاد روزت مادر جان، نبیند غم وجودت مادر جان. تنت به درد بود و خاطرت شاد، که من گویم درودت مادر جان. از تو مهربانم، بابت تمام اذیت‌های بچگی منظرت میخواهم. امیدوارم قلبت هیچگاه از من گیله‌مند نباشد، تا من همیشه خوشبخت باشم. زیباترین و پاکترین قلب را داری و من هنوز نتوانستم ذره از رنج‌هایی که از برای من کشیده ای جبران کنم. دوست دارت هستم تا ابد. امروز بهترین روز است، چون خداوند بهترین فرشته‌اش را آفرید تا اکنون مادر من باشد. زیباترین فرشته آسمانی من، خداوند تو را آفرید تا مادر من باشی. من به خود افتخار میکنم که چنین مادری دارم، مادری که هرچی بخواهم او را توصیف کنم کلمات یاریم نمی کند. فرشته های آسمانی در مقابل خوبی های تو سرخم خواهند کرد، زیرا تو یکی از آنهایی. مادر، میخواهم نامت را شبیه گل گویم، اما گل خشک می شود. مادر، میخواهم نامت را شبیه خورشید گویم، اما خورشید هم غروب می کند. مادر، میخواهم نامت را شبیه جانم گویم، چون که رفت زیبرم من هم نباشم. مادری بهتر از جانم، امیدوارم همیشه به بخت من شاد و سلامت باشی. این روز زیبا یعنی تولدت را برایت تبریک میگویم. آب چشمم گر بریزد آب او بیهوده نیست، در غم مادر نریزد آب او از دیده نیست. در غم مادر شریکم، چون که آن قرض من است. از پی مادر نباشم نام من فرزند نیست.